رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام، اسم من آرمینه. 16 سالمه و اولین داستانیه که دارم برای رادیو ممنوعه می نویسم و مربوط میشه به 1 سال پیش، یعنی دوره 15 سالی که کلاس 10 بودم. از الان بگم که این داستان سوء استفاده جنسیه، پس اگر دوستان فوبیای این موضوع رو دارن به این داستان گوش نکنن. خب، من یه پسر اهل اصفهان ساکن بندرعباس، لاغرندام و تقریبا سفید پوست بودم و چون توی محله از شهر جنوبی بندرعباس زندگی می‌کردم که اکثرا سیاه‌پوست و سبز بودند، توی دید و زیر نظر مردم بودم. به جز تعدادی همکلاسی هام هیچ دوستی در محله نداشتم و تا حدودی اعضای محله رو میشناختم، در حد چهره و بعضیاشون رو به اسم. یه روز از اوایل سال جدید تحصیلی که از مدرسه طبق معمول به خونه برمیگشتم و فاصله خونه با مدرسه حدود 500 متر بود، یکی از اعضای محله‌مون که با ماشین پرایدش اومد کنارم ایستاد و اصرار کرد سوار شم تا منو برسونه. تا حدودی اون رو میشناختم. یه پسر 22 یا 23 ساله بود، لات محل که اسمش محمود بود و همه ازش حساب میبردن و رفتار خوبی با من داشت. با اصرار فراوانش و با توجه به گرمای شدید هوا سوار شدم و کمی جلوتر دوستش که تقریبا 1 یا 2 سال از خودش کوچیک‌تر بود و دید و سوار کرد. نقشه از قبل چیده شده بود. اسم دوستش محمد امین بود. گفت اول میریم خونه دوستم که همین نزدیکیاست و دوستمو پیاده میکنیم و بعد میرسونمت. منم قبول کردم و گفتم ایرادی نداره. جلوی خونه دوستش که توقف کردیم هر دوشون پیاده شدن و داشتم با تعجب نگاه میکردم که چرا راننده، یعنی آقا محمودم به همراه دوستش پیاده شده. گفت میرم بالا چند تا وسیله برمیدارم و برمیگردم. به من گفت اگه گرمت میشه بیا بالا. گفتم روم نمیشه. گفت کسی نیست، فقط من و محمد امین هستیم. چون ماشین خاموش بود و فجیعاً داخل ماشین گرم شده بود چاره‌ای نداشتم که به دنبالش به خونه برم. وقتی از راه به بالا رفتم و به خونش رسیدم به من گفت روی مبل بشین تا برات شربت بیارم، گرما از سرت بپره. منم قبول کردم. یه لیوان شربت برام آورد و در حین نوشیدن کنارم روی مبل نشست و متوجه شدم که دستش رو روی پاهام و رونم گذاشته و داره میماله. یکم خودم عقب کشیدم و خودش رو بهم نزدیکتر کرد. کم کم داشتم شک میکردم. نمیدونم، شاید برای این شک کردنهای زیادم دیر شده بود. بهش گفتم این کارو نکن، اذیت میشم. گفت چرا عزیزم؟ از نحوه صحبت کردنش کرک و پرام ریخته بود. دوزاریم تازه افتاده بود که اوضاع از چه قراره و رفتم که با عجله بزنم بیرون که من رو گرفت و گفت کجا میری عزیزم؟ گفتم دستمو ول کن. گفت اگه کاری که میگم رو انجام بدی هیچ کدوممون بدون نارضایتی از اینجا بیرون نمیریم. گفتم دستمو ول کن. گفت اگه کاری که میگم رو انجام بدی هیچ کدوممون به نارضایتی از اینجا بیرون نمیریم. گفتم ولم کن عوضی. یه دونه محکم زد زیر گوشم. ضربش به حدی محکم بود که گوشام سود کشیدن. منو خوابون روی زمین. خب هیکل گندش چندین برابر بدن کوچیک و ضعیف من بود. رفیقش که هماهنگ بود باهاش رو صدا زد. تکه تناب کوچک پلاستیکی رو که درجه دار بود که اسمش رو نمیدونم رو بستن به دست و پاهای من. با اونا دست و پاهای منو محکم بستن. خودش رفت تو اتاق و چند باری به دوستش گفت این کارو نکنه، ولی غرق در شهوت بود. کم مونده بود که درگیر بشن. ناچار به اتاق رفت تا خودش رو وارد این مسئله نکنه. دیدم کاری از دستم بر نمیاد. به گریه کردن رو آوردم، ولی بی تفاوت از هر چیزی میگذشت. من رو روی زمین خوابوند. شروع به مالیدن بدنم کرد. بعد لباسامو بالا زد. داشت همه بدنم رو با هول و ولا لیس میزد. من فقط از اینکه قراره چه اتفاقی بعدش برام بیفته میترسیدم. لباسم رو بیرون آورد. داشت همه جای بدنم رو میلیسید که شروع کرد به درآوردن لباسای خودش و به من تجاوز کرد. در همین حین بود که من با پاهام یه ضربه محکم بهش زدم که عصبی شد و به شدت مورد مشت و لگدهاش قرار گرفتم. بدن بیرمقم افتاده بود و اون باهاش ور میرفت. بعد چند دقیقه که خودشو خالی کرد، من رو تهدیدم کرد که اگه
کسی چیزی بفهمه فیلم تو کل کشور پخش میکنم. منی که تو شوک بودم رو با ماشین تا سر کوچمون رسوندن. در حیاط رو که باز کردم مادرم داشت رخت آویزون میکرد که بلافاصله با دیدن سر وضع من قضیه رو گرفت و فهمید چی شده. نشست روی زمین و دو دستی به سر خودش میزد و من که جای خودم ایستاده بودم شروع به گریه کردم. دوید و منو بغل کرد. فقط میگفت بگو کی این بلا رو سرت آورده، چون دلم پر بود. آمار اون دوتا کثافت رو دادم. خانواده قانونی شکایت کردن و پیگیر شدن. هر دوی اونها رو گرفتن. الان که حدود 1.5 سال از اون قضیه میگذره هر دوشون با هم بازداشت شدن. متهم اصلی محمود هنوز به خاطر شکایتمون حبس تشریف دارن. ولی اون دوستش رو چون پی بردند که تقصیری نداشته بیخیال شدم و با رضایت والدینم و پیگیری ها فقط حبس 1 ساله‌ای که دولت تعیین کرده بود و سپری کرد و شکایت خانواده‌ام ازش پس گرفته شد و داره آزاد میشه. اما با شرایط خاص میگرده چون واقعا ثابت کرده بود تقصیری توی این ماجرا نداشته و اجبار در کار بوده. و خانواده محمود هم همچنان به دنبال گرفتن رضایت از بنده و خانواده بنده هستند که با گیر دادنم اجازه این کار رو هنوز ندادم. سنگینی عذاب‌های اعصاب و روانی که اون موقع با من بوده و البته الان روی کاهش قرار داره و 1 سال هست که تحت درمان روانشناس قرار گرفتم نمیذاشت که بهشون رضایت بدم و هنوز هم ندادم. خیلی ممنونم که داستان من رو خوندید و باعث شد بتونم دل خودم رو اینجا در کنار شما دوستان رادیو ممنوعه سبک کنم. معذرت میخوام اگر سرتون رو به درد آوردم. ای نسیم سحر آرامگه یار کجاست؟ منزل آن مه عاشق کش عیار کجاست؟ شب تار است و ره وادی ایمن در پیش، آتش تور کجا؟ موعد دیدار کجاست؟ هر که آمد به جهان نقش خرابی دارد، در خرابات بگویی که هوشیار کجاست؟ آن کس از اهل بشارت که اشارت داند، نکته ها هست بسی محرم اسرار کجاست؟ هر سر موی مرا با تو هزاران کار است، ما کجاییم و ملالتگر بیکار کجاست؟ تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.